از اونجایی که پاییز شده بیاین با هم دیگه بریم یک کیک پاییزی خیلی خفن درست کنیم. اول هویجا رو رنده می‌کنیم. تخم مرغ و وانیل و شکر رو خوب با هم دیگه مخلوط می‌کنیم. اینجوری که شد یه لیوان روغن. حالا آرد و بیکینگ پودر و دارچین رو بهش اضافه می‌کنم. دیگه وقتشه که هویجا رو بهش اضافه کنیم. مواد رو بریزیم داخل قالب. کیک رفت تو فره. من رفتم به کیان تکلیف بگم. پونه نماینده گروه نوشتی؟ از اونجایی که انتظار کشیدن برای آماده شدن کیک خیلی سخته، گفتم یه کوچولو درس بخونم واسه اینکه حواسم پرت شه. پاییزه قشنگه، درختاش رنگارنگه. چون پاییزه خودکار قهوه‌ای برمی‌دارم. فکر کنم دیگه الان بعد آماده شده باشه، بریم بهش سر بزنیم. و بله آماده شده بود و برشی زدیم. یه بوی پاییزی تو خونه می اومد که نگم. برای خودم یه تیکه برداشتم که با چای بخورم. طعم کره رو روی این کیک خیلی دوست دارم. وقتی که داغه یه کوچولو روش کره میزنم و آب میشه و خیلی خوشمزه میشه. یه تیکه از پاییزه. دیگه همین. فعلا کیک تازه مزه‌ای دیگه میده.